چنین گفت با جان زبان خرد، چه ره پیشه ها کین زبان آورد. بیا بشنو ای دوست آوای خویش، گره تا کنی باز از پای خویش. که از دی به خود این گره بسته ای، ز کار دی امروز بشکسته ای. چو دادی نشانت به بیگانگان، ز خویشان تو را نیست نام و نشان. به دین غریبه سپردی چو دل، ز دستت ربودند این آب و گل. ز تاریخ آثارمان کنده شد، جهانی از این غم سرافکنده شد. فقیر آمدند و گرفتند جان، به یک شب خدایان شدند این ددان. گلوی وطن بر سر دار شد، پدر سوی مادر تبردار شد. تبر خون ما را چو سرمایه ریخت، بهایش به انبار همسایه ریخت. گرفتند و بردند و بستند پر، نیامد به جز مرگ یاران خبر. خدایی که اینان به ما داده اند، قفس دارد و هم کمان و کمند. قفس را نشان کرد بر بردگان، کمند و کمان را بر آزادگان. به هر زندگی که سر بردگی است، دلیرانه مردن به از زندگی است. از آن روز من زندگانی کنم، که زنده نماند یکی دشمنم. نباشد رهی غیر برخاستن، رهی جز نجات وطن خواستن. که فردا سراسر در این بوم و بر، نیابی ز ما رفته رفته اثر. عرب نامه ای را گرفتیم دست، سپردیم کشور به تازی پرست. کنون سفره بر دیو آراستیم، ز فرزند خود نان شب کاستیم. روا کی شود مهر دشمن تو را، سزا کی دهد جز شکستن تو را. سرای تو در خاک بیگانه نیست، جز این خانه ما را دگر خانه نیست. عرب ملک غزه کجا من کجا، فلسطین کجا عشق میهن کجا. هزاران چو لبنان و چون آن و این، فدای یکی خشت ایران زمین. که اینان بسی پارسان کشته اند، خدا کشته و خود خدا گشته اند. چنان قصه خواندند در گوش ما، که در خواب 100 ساله شد هوش ما. به سود بقای نظامی پلید، امام زاده آمد پدید. بسی نام ها را ز مکتب زدند، بسی دخت کوروش سمیه شدند. چرا آنچه داریم آیا کنیم، ز بیگانه مذهب تمنا کنیم. که ما را اوستا چنان گوهر است، که زرتشت ما را پیام آور است. تو در سوگ بیگانه شیون مکن، چنین ناسپاسی به میهن مکن. به نابخردی جشن دشمن مگیر، ز ایرانیان نیست فطر و قدیر. سده جشن ما هست و چون مهرگان، 200 جشن دیگر در این دودمان. تو را رهبران عرب را چه کار، نجف یا دمشق و حلب را چه کار. به کشور فراوان سپهدار هست، در ایران ما شاه بسیار هست. به سان خشایار و نوشیروان، هزاران هزارند نام آوران. چو کوروش چو نادر چو بهرام و گیو، گذاریم جای امامان و دیو. که اینان
چو از نام ما خسته اند به نابودی ما کمر بسته اند. هدف جز فروش وطن هیچ نیست، نگر کین همه آیت الله چیست. نسوزد بر اسلام دلهایشان که در سر تجارت بود کارشان. بیا تا چو آهنگران خاک را جهنم بسازیم ضحاک را. فریدون ز ره آوریم این زمان که دزدی نماند در این باستان. زمان شد که لشکر ز خویش آوریم، ز ناپارسان سینه ها بردریم. زنیم آنچنان سر ز اشغالگر که بر شانه یادی نماند ز سر. نژادی ندیدم همانند خویش که بر دین دهد جان فرزند خویش. چنان خون مادر بریزد بسی، به تازی پرستی رسد هر کسی. به سر آنچه آمد ز ویرانگران، نشاید ز سر با گذشت زمان. نه هرگز فراموش خواهیم کرد، نه هرگز بداریم دست از نبرد. ولایت ز خورشید و شیر است و بس، که زین برتر اندیشه ناید ز کس. به دل گر دهی مهر میهن کمی، به تاریخ هرگز نمیری دمی. ز 50 خط گفته شد شعر من، نگفتد زبانی به از این سخن. مرا نیست زین گفته خوشتر به یاد، چو ایران نباشد تن من مباد.